درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هومر گرامی هستم با 73 برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان که 29مین قسمت از داستان سیاوش است. میریم پیش پدر هومر. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین بیشتر بر فرزندان خوب ایران زمین و با سپاس بیکران از تلویزیون خوب گردآفرید که در پخش و بازپخش این رشته گفتارها هیچ کوششی دریغ نمی‌ورزد. داستان سیاوش را تا به آنجا پی گرفتیم که سیاوش سرنوشت بدفرجام خود را با همسرش فرنگیس در میان گذاشت. فرنگیس بگرفت گیسو به دست، گل ارغوان را به فندک بخست. واژه فندک پارسی است. این واژه را نباید با قاف تازی بگوییم یا بنویسیم. می توانیم آن را با غین بنویسیم و فندک یا فندق بگوییم، ولی نه با قاف تازی. آماج از فندک در اینجا سر انگشتان است و گل ارغوان رخسار گلرنگ فرنگیس و به خست یعنی زخم زد. با سر انگشتان رخسار گلرنگ خود را به خون نشاند. پر از خون شد آن سنبل مشک بوی، پر از آب چشم و پر از گرد روی. همی اشک بارید بر کوه سیم، دو لاله ز خوشاب کرده دو نیم. کوه سیم اندام زیبا و بالای بلند سیمگون و سیمگون فرنگیس است. دو لاله لبهای سرخ و خوشاب دندانهای مرواریدگونه. همی کند موی و همی ریخت آب، ز گفتار و کردار افراسیاب. بدو گفت که شاه گردن فراز، چه سازی کنون زود بگشای راز. پدر خود دلی دارد از تو به درد، از ایران نیاری سخن یاد کرد. سوی روم ره با درنگ آیدت، سوی چین نپویی که ننگ آیدت. ز گیتی کرا گیری اکنون پناه، پناهت خداوند خورشید و ماه. ستم باد بر جان او ماه و سال، که جا بر تن تو شود بدسگال. که جا یعنی که و بدسگال یعنی بداندیش. فرنگیس از بن جان نگران سرنوشت همسر گرانمایه خود است. میگوید در زیر آسمان در کدامین سرزمین میتوانی جان پناهی برای خود بسازی؟ کجا میتوانی پناهنده شوی؟ به خانه پدر نمیتوانی بازگردی، چرا که با پیوستن به افراسیاب پدر را آزرده و دل او را به درد آوردی. پدر هنوز تو را نبخشیده است. اروپا را هم هرگز جان پناهی برای خود نخواهی دید، چرا که اروپاییان در همیشه تاریخ دشمنان آشتی ناپذیر ایرانیان بودند. سرخاندان مردم اروپا که سلم بود دست به خون سرخاندان شما ایرانیان گشود و با همکاری تور ایرج را کشت. از چین هم جز ننگ و بدنامی بهره تو نخواهد بود، چرا که میدانی دولت چین باجگذار افراسیاب است و تو را دست بسته به توران زمین باز خواهند کرد تا پاداش پتیارگی های خود را از سالار توران بگیرد. این همان چین است، همیهنانم که هنوز هم همین کار میکند با مردم ایران. درست سر به زنگاه در سر اون جزایر سگانه به سود عرب ها رای میدهد. این همان چین است. درود خداوند بر روان فردوسی باد که اینها را همه دیده بود. سیاوش بدو گفت که ای ماه روی، بدین گونه مخروش و مخراش روی.
به دادار کن پشت و اندوه مدار، گذر نیست از رای پروردگار. پشت کردن به دادار در اینجا به چم روی گرداندن از دادار نیست، به چم پناه بردن به دادار است. همانا که گر سیوز نیک ها، ببینید این سخن رو سیاوش میگوید به همسر خود، همانا که گر سیوز نیک ها، به مژده بیاید ز نزدیک شاه. که جا او ببخشود و دل نرم کرد، سر کینه خود پرآزرم کرد. بگفت اینو زی دادگر کرد پشت، دلش تیره از روزگار درشت. اینکه سیاوش به دادار پشت می کند یعنی به دادار پناه می برد، به دادار تکیه می کند، نه اینکه روی از دادار برمیگرد. روزگار درشت هم یعنی روزگار بدهنجار. در اینجا نکته بسیار شایان درنگیدن هست. سیاوش ساده دلانه هنوز به مهر و پاکدلی گرسیوز امید بسته و نمیتواند از این اهرمن امید بگذارد. من به راستی نمیدانم که این همه ساده دلی در بزرگان ایران از کجا مایه میگیرد. پهلوانی به بلند پایگی سیاوش، پرورده رستم دستان، دانش آموخته آیین مهر، پهلوانی در میان پهلوانان، آزاده مردی در میان آزادگان و خردمندی در میان خردمندان، چگونه است که نمیتواند در پرتو خرد و اندیشه نیک شایست از ناشایست باز شناسد و با چشمان خورشیدگونه درون زشت و پلید گرسیوز دیوخو را ببیند. بر پهلوانی به فرازمندی سیاوش چگونه میتوان این ساده دلی را بخشید؟ ما مردم دانش نیاموخته کوچه و بازار اگر سال در پی سال و زمان در پی زمان فریب اصلاح طلبان فرومایه که گرسیوزهای روزگار ما هستند را خوردیم و به دست خود روزگار فرزندانمان را تباه کردیم، بدین امید که این بوزینگان بالا رونده کشور را از فرو رفتن در گرداب نابودی رهایی خواهند بخشید، گناه ما را میتوان نادیده گرفت، میتوان بخشید، چرا که ما نه در دامن رستم پرورش یافته ایم، نه در دبستان مهر دانش آموختیم، نه با شاهنامه آشنایی بسنده داشتیم. ولی با سیاوش چه کنیم؟ سیاوش همه این برتری هایی که برشمردیم را داشت. اگر گرسیوز را نمادی از اصلاح طلبان امروز یا نمادی از سازمان های کشورهای بهره‌کش مانند روسیه و انگلیس و فرانسه و آمریکا و کمپانی های نفتی و بانکداران بزرگ جهان بدانیم، آنگاه این پرسش در ذهن ما پیکر میپذیرد که چرا سیاوش فریب آنها را خورد؟ چرا خود را و کشور خود را و مردم خود را در گذرگاه بادهای ویرانگر گذاشت؟ چرا در دام اصلاح طلبان روزگار خود افتاد؟ 3 روز اندر این کار شد روزگار، سیاوش همی بود پیچان چو مار. شد یعنی گذشت، نیست. این واژه شد را اگر درست نخوانیم همیهنانم دچار برداشت‌های نادرست خواهیم شد. باید بدانیم این واژه شد یا شود در شاهنامه چگونه به کار می‌رود. اگر چم این واژه را درست ندانیم دچار گمراهی خواهیم شد. برای نمونه در داستان رزم کاووس با شاه هاماوران میگوید دریغ است ایران که ویران شود، کنام پلنگان و شیران شود. پیشینی شاهنامه شناسان این رزم را چنین میخوانند و گزارش میکنند:
دریغ است ایران که ویران شود، کنام پلنگان و شیران شود. که ایران پس از ویرانی میدان تاخت و تاز شیران و پلنگان بشود. چرا نگفت کنام ددان و کرکسان و خوکان و شغالان و کرگدان ها شود؟ چرا گفت دریغ است ایران که ویران شود، کنام پلنگان و شیران شود؟ دریافت من از این سخن از بیخوبون ناسازگار با خوانش دیگران است، چرا که در بیشترین بخش‌های شاهنامه بر نام شیر و شیر ژیان و پلنگ برای دلیران و رزماوران ایرانی به کار رفته است. هیچ پهلوان ایرانی را نگفته از خوک، نگفته از کرگدن، نگفته از یا برنامه دیگری، نگفته از دد، همیشه گفته از شیر ژیان، پلنگ. حالا چه شده است؟ میگوید مبادا که ایران کنام شیران و پلنگان شود؟ نه، میگوید دریغ است که این سرزمین شیران و پلنگان از میان برود. شود یعنی نابود بشود. کدام سرزمین؟ سرزمینی که همکنون، آماجم از همکنون روزگار باستان است، سرزمینی که همکنون کنام شیران و پلنگان است، یعنی سرزمین رزماوران بزرگ، پهلوانان بزرگ مانند رستم و سیاوش و کیخسرو و گودرز و گیو و دیگران. دریغ است که این سرزمین از گردونه تاریخ بیرون بیفته. برای نمونه در رزم منوچهر با سلم و تور میگوید دلیران یکایک چو شیر ژیان. ببینید دلیران ایرانی یکایک چو شیر ژیان، همه بسته بر کین ایرج میان. شیر بد است که دریغ است ایران کنام پلنگان شود. پیشینی شاهنامه شناسان این رشت را این گونه خواندند و همین گونه در همبودگاه ایرانیان جا انداختند. ولی من میخواهم به شما جوانان خوب میهنم راهی نشان دهم که واژگان شاهنامه را درست‌تر دریابید. در داستان گرفتن رستم رخش را میگوید بغرید رستم چو شیر ژیان، از آواز او خیره شد مادیان. رستم را شیرگونه می‌نامد. برنامه شیر ژیان میدهد به رستم. از شیر دد نیست هرگز در شاهنامه. یک حیوان درنده نیست، یک درنده خون نیست، شیری است، نماد جوانمردی، نماد بزرگی، نماد پادشاهی، نماد شهریاری. در داستان کشتن رستم دیو سپید را میگوید برآشفت بر سان شیر ژیان رستم، یکی تیغ تیزش بزد بر میان. باز در همانجا زدش بر زمین همچو شیر ژیان، چنان کز تن وی برون رفت جان. در داستان هفت‌خوان رستم بیامد از اولاد بگشاد بند، به فتراک بست آن کیانی کمند. به اولاد داد آن کشیده جگر، سوی شاه کاووس بنهاد سر. بدو گفت اولاد که ای نره شیر، رستم گوید ای نره شیر، جهان را به تیغ آوریدی به زیر. نشانهای بند تو دارد تنم، به زیر کمندت همی بشکنم. به چیزی که دادی دلم را امید، همی باز خواهد امیدم نوید. به پیمان شکستن نه اندر خوری. رستم میگوید تو نباید پیمان بشکنی، تو به من گفتی که با من چنین و چنان خواهد کرد. که شیر ژیان و کی منظری، خودت شیر هستی. حالا چه کنیم؟ این با این خوانش دریغ است ایران
که ویران شود، کنام پلنگان و شیران شود. نه، ای کاش که نشود، ای کاش که همچنان کنام پلنگان و شیران بماند. در داستان کیومرث را به یاد دارید، خوانده بودیم: بیازید هوشنگ چون شیر چنگ، جان کرد بر دیو نستوه تنگ. می‌بینیم که در بسیاری از بخش‌های شاهنامه شیر و شیر ژیان در کنار دد و دام یا در کنار دد و دیو جای ندارند، بلکه برنامه بسیار با شکوهی هستند برای پهلوانان و بزرگان ایران. پلنگ هم همین گونه است. برای نمونه در داستان فریدون، آنجا که نژاد خود را از مادر میپرسد، فرانک به فریدون میگوید: ز پستان آن گاو طاووس رنگ، برافروختی چون دلاور پلنگ. پلنگ گونه برافراختی، بالا برکشیدی. ببینید، فریدون را برنامه پلنگ میدهد و با پلنگ به همسنجی میگذارد. در داستان زال رودابه همین مژده دادش که جنگی پلنگ، ز گور ژیان کرد کوتاه چنگ. زال را، بزرگ پهلوان ایرانی را، پدر رستم، پسر سام نریمان را جنگی پلنگ مینامد. در داستان هنر نمودن زال در پیشگاه منوچهر اینها رو میگویم که شاهنامه شناسان گرانمایه در سخن من خورده نگیرند. اگر تاکنون این رج را درست نخوانده اند، دست کم بیندیشند. اگر من نادرست میگویم، بسیار سپاسگزار خواهم بود که در همین برنامه با افشین گرامی تشریف بیاورند و ما نشان بدهند که نه، خوانش من درست نیست. در داستان هنر نمودن زال در پیشگاه منوچهر: ز گرد اندر آمد به سان پلنگ. زال زر، پدر رستم، ز گرد اندر آمد به سان پلنگ، گرفتش کمربند او را به چنگ. و بسیار نمونه‌های دیگر را میتوان از شاهنامه آورد که شیر و پلنگ برنامه‌های بسیار با شکوهی هستند برای پهلوانان و دلیران ایران زمین. در همین داستان رزم کاووس با شاه هاماوران، پس از دریغ است ایران که ویران شود، میگوید: کسی که از پلنگان بخورده است شیر، بدین رنج ما را بود دستگیر. این رستم است که از پلنگان خورده است شیر. ببینید، در اینجا رودابه مادر رستم را نیز پلنگ مینامد. ایران خاستگاه و زادگاه شیران و پلنگان است. چرا این گونه میخوانید که دریغ است ایران که ویران شود، کنام پلنگان و ایران شود؟ نه، کنام پلنگان و ایران، ببخشید، کنام پلنگان و شیران شود، یعنی بمیرد، نابود بشود، از گردونه تاریخ بیرون بیفتد. دریغ است که این سرزمینی که در همیشه تاریخ کنام شیران و پلنگان بوده است بمیرد. شود یعنی بمیرد. شد، در این داستان گفت شد یعنی تمام شد، رفت. خوب است نگاهی به این داستان بیاندازیم تا بدانیم سخن بر سر چیست. شاه هاماوران که همین یمن کنونی باشد، تاب پایداری در برابر کیکاووس و پهلوانان ایران را ندارد. یک مهمانی بزرگ در کاخ خود برپا می‌کند. کیکاووس و پهلوانان ایران را به بهترین گرامیداشت به مهمانی فرا می‌خواند. سودابه دختر شاه هاماوران که دل به کیکاووس باخته است، می‌داند که پدر چه اندیشه تباهی به سر دارد. دانسته‌های خود را با کیکاووس که مهمان آنهاست در میان می‌نهد. کیکاووس نمیپذیرد سخن سودابه.
به مهمانی می رود. پس از یک هفته خوشباشی در نیمه شبی گرفتار سپاهیان هاماوران می شود، همین حوثی‌های یمن. سپاهیان ایران برای رهایی پادشاه راهی می شوند، ولی افراسیاب و بخش بزرگی از دشمنان ایران به یاری شاه هاماوران می روند و در یک همازوری بسیجیده سپاه ایران را تار و مار می کنند. بازمانده ای از سپاهیان ایران دست به دامن رستم می شود. دو بهره سوی زابلستان شدند. خواهش میکنم خوب نگاه کنید. همون داستان است که میگوید دریغ است ایران که بیرون شود. دو بهره سوی زابلستان شدند. به خواهش بر پور دستان شدند. سپاه ایران تار و مار شده است به دست یمنی ها. گروهی که گریختند میروند به سوی زابلستان، زابل، سیستان، به پیشگاه رستم دستان که ما را ز بدها تو باشی پناه. چو گم شد سر تاج کاووس شاه، دریغ است ایران که ویران شود، کنام پلنگان و شیران شود. یعنی سرزمینی که در همیشه تاریخ زیستگاه پلنگان و شیران بوده است، گهواره شیران و پلنگان بوده است، دریغ است که نابود شود، دریغ است که از گردونه تاریخ بیرون رفته. به روشنی پیداست که شود یعنی بمیرد، از میان برود، نه اینکه میدان تاخت و تاز شیران و پلنگان بشود. این نکته را بسیار بایسته دانستم تا جوانان دانشپژوه با شیوه سخنپردازی فردوسی آشنایی بیشتری بیابند. برمیگردیم به داستان سیاوش. چهارم شب اندر بر ماهروی، به خواب اندرون بود دیهیم جوی. بلرزید و از خواب خیره بجست، خروشی برآورد چون پیل مست. ببینید من همینجا خودم نادرست خواندم. همین نادرست خواندن ها میتواند مایه گمراهی بشود. بلرزید و از خواب خیره بجست، نه از خواب خیره بجست. من نخست خواندم از خواب خیره، نه. بلرزید و از خواب خیره بجست، خروشی برآورد چون پیل مست. همی داشت اندر برش خوب چر، بدو گفت شاها چه بودت به مهر. خروشید و آتش برافروختند، برش داربوی و عنبر همی سوختند. بپرسید از او دخت افراسیاب که فرزانه شاها چه دیدی به خواب. سیاووش بدو گفت از خواب من لبت هیچ مگشای بر انجمن. آنچه را که من در خواب دیدم به هیچ روی نباید با کسی در میان بگذاری، چرا که سخن از دهانی به دهانی خواهد چرخید و به گوش همگان خواهد رسید. انجمن در اینجا یعنی همبودگاه مردم، همگان. چنان دیدم ای سرو سیمین به خواب، که بودی یکی بیکران رود آب. یکی کوه آتش به دیگر کران، گرفته لب آب جوشنوران. به یک سو شدی آتش تیز گرد، برافروختی زو سیاوخش گرد. رود خروشان و بیکرانی به خواب دیدم که در یک سوی آن زبانهای آسمانسای آتشی کوه پیکر گرداگرد سیاوخش گرد را یا سیاوخش گرد را، هر دو گویش درست است، گرفته و سپاهی بزرگ از رزماوران نیزه به دست آماده ریختن خون بودند. به یک دست آتش، به یک دست آب، به پیشندرون پیل و افراسیاب. بدیدی مرا روی کرده دوژم، دمیدی بران آتش تیزدم. چو گر سیوز آن آتش افروختی، از افروختن مرا سوختی. فریگیس گفت این جز از نیکویی نباشد، یکم شب مگر بخوابی.
بگر سیوز آید همی بخت شوم، شود کشته بر دست سالار روم. کنون شادمان باش اندوه مخور، اندوه مخور ولی برای اینکه هماوایی داشته باشد با پاره دیگر، اندوه مخر که جز نیکویی خود نباشد دگر. برای اینکه با دگر هماوایی بیابد، مخور را باید بخوانیم مخر. یک بار دیگر میخوانم: کنون شادمان باش و اندوه مخر که خود جز نکویی نباشد دگر. فرنگیس خوابگزار نیست، ولی از آنجا که عموی دیوخوی خود را بهتر از سیاوش میشناسد، هیچ امیدی به گرسیوز تبهکار ندارد. گرسیوز را میتوان نیای بزرگ سید محمد حاتمی، صادق زیبا کلام، مهدی خصعلی و دیگر مارخوار اهرمن چهرگان اصلاح طلب دانست. با این همه میکوشد تا چراغ و امید را در دل سیاوش زنده نگه دارد. ولی چنانچه میبینیم سخنش کمترین حنایشی بر سیاوش ندارد. سیاوش سپه را سراسر بخواند، به درگاه و ایوانشان برنشاند. بسیجیده بنشست خنجر به چنگ، سواری فرستاد بر سوی گنگ. بسیجیده یعنی آماده، بسته میان. دو بهره چو از شب تیره درگذشت، سوار نگهبان بیامد ز دشت. که افراسیاب و فراوان سپاه، پدید آمد از دور تازان به راه. ز نزدیک گرسیوز آمد نوند، که بر چاره جان میان را ببند. نوند یعنی اسب تیزرو یا پیک سوار بر چنین اسبی. گرسیوز پیکی را به پیامبری نزد سیاوش میفرستد با این پیام که نیامد ز گفتار من هیچ سود، از آتش ندیدم جز از تیره دود. نگر تا چه باید کنون ساختن، سپه را کجا باید انداختن. من همه آنچه را که در چنته داشتم در آرام کردن افراسیاب به کار بردم، ولی سودی نبخشید. گرسیوز با این سخن میخواهد سیاوش را به رویارویی با افراسیاب برانگیزد تا از یک سو راستینگی سخن خود را به افراسیاب نشان دهد و سوی دیگر زمینه کشته شدن سیاوش به دست افراسیاب را فراهم بیاورد. دریغا که سیاوش مانند ما مردم ایران که در همیشه تاریخ فریب دشمنانمان را خورده ایم، با همه هوشمندی که دارد این نکته را در نمی‌یابد و به دست خود آتش به خرمن هستی خود و مردم دو سرزمین ایران و توران می‌زند. سیاوش ندانست بازار اوی، همی راست پنداشت گفتار اوی. فرنگیس گفت ای خردمند شاه، مکن هیچ گونه به ما در نگاه. به هیچ روی در اندیشه ما مباش. آماج از ما خودش هست و بچه چند ماهی که در شکم دارد. رویت در اندیشه ما نباش، خودت را برهان. یکی باری گامزن برنشین، میاب ایچ رامش به توران زمین. باری گامزن یعنی اسب نیرومند، اسب راهوار. میاب ایچ رامش به توران زمین یعنی در هیچ کجا از سرزمین توران میاسای، چرا که از این پس هرگز روی رامش و آرامش در توران زمین نخواهید. پس از این سرزمین برو هر جا که اینجا نیست. تو را زنده خواهم که مانی به جای، سر خیشتن گیر و ایدر مپای. ایدر یعنی اینجا، پس ایدر مپای یعنی اینجا نمان. من تو را زنده میخواهم. سیاوش بدو گفت کان خواب من
به جای آمد و تیره شد آب من. تیره شدن آب کسی نشان تیره شدن زندگی و روزگار اوست. میگوید آن خواب من به کردار در آمد و روزگارم تیره و تار گردید. مرا زندگانی سرایت همی، غم روز تلخ اندر آید همی. چنین است کردار چرخ بلند، گهی شاد دارد گهی مستمند. مرا زندگانی سرایت همی، غم روز تلخ اندر آمد همی. چنین است کردار چرخ بلند، گهی شاد دارد گهی مستمند. گریوان من سر به کیوان کشید، همان زهر مرگم بباید چشید. اگر سال گردد 1200 و جز خاک تیره مرا جای نیست. یکی سینه شیر باشد جای، یکی کرکس و دیگری را همای. یکی در کام شیر چراغ زندگانیش خاموش می شود، یکی در کام کرکس و آن دیگری استخوان‌هایش بر خوان همای می نشیند. و گاه مردمی به بزرگی و فراپایگی مردم ایران در کام آخوندهای پوسیده مغز و گندیده دهان فرو می روند. افشین جان اگه پروانه بدهی تا همینجا ببندیم، دنباله سخن را که دم به دم غم انگیزتر می شود در نشست آینده با هم پی بگیریم. خب سپاسگزارم هومر جان. به هر حال این واقعا خیلی غم انگیز بود، این قسمتی که سیاوش گول گرسیوز رو میخوره و دقیقا شما به درستی اشاره کردین که مردم گول میخورن خیلی وقت. همین الان هم گول این رسانه ها رو میخورن دیگه. البته الان خیلی به نظر من نسبت به این مثلا 7-8-10 سال پیش، حداقل من الان 12 ساله که 15 سال دارم کار رسانه‌ای انجام میدم، احساس میکنم که به طور کلی مردم به طور کلی باهوشه که خیلی اعتمادی کمتری دارن به رسانه‌ها. چهرهایی که داره ساخته میشه عمر کوتاه‌تری داره، مردم زود میفهمن میشناسنشون. و حالا امیدوارم به هر حال همه چی از این تغییرات بزرگی که ما می‌خوایم انجام بشه از زمین ذهن مردم داره میگذره و الان خوشبختانه به نظر من مردم دارن آگاه‌تر میشن به لطف آدمایی مثل شما. سپاسگزارم ازتون. اگر شما سخنی دارین گوش میکنیم صحبتتون. ای کاش من هم میتوانستم این گونه بباورم، ای کاش، ولی من این گونه نمیباورم. واژه مردم رو من به کار نمیبرم. من میگویم زادمان جوانان آری، ولی مردم نه. مردم هنوز در اون تباهی برجام میدن. مردم یعنی پدران و مادران و کسانی همسن سال من و جوانتر از من و اینها هنوز هم مردم نشدند. من این رو با دریغ بسیار میگویم و هیچ هراسی ندارم از اینکه نکوهشم کنند. من به جوانان این مردم امید بستم، نه به مردم. یعنی این جوانان 15 16 17 18 تا 20 25 ساله تا 30 سالگی، بالاتر از اونها رو من هنوز هم گمراه می‌دونم. نگاه بکنید به آنچه که همه روزه در ایران می‌بینیم. به اینها نمی‌شود امید بست. این مردم نمی‌توانند کشتی در هم شکسته ایران رو به کرانه رهایی برسانند. اگر امیدی هست که هست، بسیار هم درخشان است این امید به مردم نیست، به این جوانان است. به کسانی مانند من به سن و سالهای من هرگز نباید امید بست. ما مردم تبهکاری بودیم و هستیم. ما جوانان خودمان را به دست خودمان به کشتارگاه بردیم. از این مردم کدامین چراغ امید را میتوان چشم داشت؟ من ندارم، دریغا که ندارم. ای کاش میداشتم آرامتر میخوابیدم. ولی من هرگز از نکوهش خودم و از نکوهش همسن و سالهای خودم دست بر نمیدارم. من میدارم این مردم بودن که ایران رو
دچار این روزگار تباهی کردن. این مردم بودن که کشوری که روزگاری کنام شیران و پلنگان بود کردندش کنام خوکان و پلیدان. این مردم. ولی به جوانان چرا؟ این جوانان در جهان دیگری زاده شده، در جهان اینترنت، در جهان آگاهی رسانی، در جهانی که نگاه کردن به جهان، دانستند که آقا روزگار دیگری است. ببین افشین جان، از دید من خورشیدی که امروز بر من و تو میتابد خورشید 50 سال پیش نیست. زمین هم آن زمین نیست، هوا هم آن هوا نیست، مردم هم دیگر نمیتوانند آن مردم باشند. به این جوانان میتوان امید بست. درود خداوند، درود همه پهلوانان، درود همه شیران و پلنگان بر این جوانان باد، ولی نه بر مردم. مردم تبهکارند. من مردم رو در پیشگاه داوری خودم همه رو تبهکار میدونم، همه رو. امیدواریم که به هر حال تغییر کنه دیگه. خورشید درخشان ایران میدانم این جوانان ایران رو نجات خواهند داد و همین جوانان مایه سربلندی ما مردم تبهکار هم خواهند شد. بله. زمینه تو همین جنبش مهسا امینی شدن. تو همین جنبش مهسا امینی واقعا هممون افتخار میکردیم به کاری که این جوونا کردن و شعورشون و مثلا صحبتاشون. بچهای 16-17 ساله میدیم چقدر قشنگ حرف میزنن و چقدر قشنگ فکر میکنن و شجاعانه پای فکرشون وایسادن. و به هر حال امیدواریم دیگه، بعد امیدوار باشیم که این ایرانمون به هر حال ساخته بشه. این برنامه‌ها من بارها گفتم که در روزگار نوجوانی و جوانی من ما همه بیگانه پرست بودیم، علی پرست بودیم، چگوارا پرست بودیم، لنین پرست بودیم. آقا ما در زمان روزگار جوانی و نوجوانی من نام بردن از شاهنامه نشان تباهی بود، نشان عقب ماندگی بود. شما شرم داشتی اگر میخواستی میبایست از لامارتین میگفتی، از ویکتور هوگو، از داستایوفسکی، از چخوف، بی آنکه بفهمی آنها چه گفتن، بی آنکه بدانی مارکس چه گفته است میبایست از مارکس میگفتی، نه از فردوسی. این بود مایه تباهی ما ایرانی. درسته. ببخشید من رو. نه درست گفتین. سپاسگزارم ازتون. نمیتوانم بگذارم چرا که میهنم را دچار میهنی که دوستش میدارم. بله. اینا میبینم که در آستانه نابودی است. هوایش، آبش، آبهای زیرزمینیش، رودهایش، تالابهایش. حالا شما میخواید به من بگویید که کمپانی های نفتی کردن، میخواید بگویید که دستان بیگانه کردن، میخواید بگویید آخوندها کردن. من میگویم نه، من میگویم ما مردم کردیم. بله. اگر آنها کردن پس من کجا بودم؟ درسته. ما کجا بودیم؟ اگه ما مردم نبودیم چه شد؟ اون شیران و پلنگان کجا رفتن؟ بله. به هر حال امیدواریم. سپاسگزارم از شما و تا دیداری بعد. بدرود. روزگار خوش.